امروز میخوایم با هم یاد بگیریم چطوری چند تا ساند افکت رو به ویدیومون تو بخش فرلایت نرم افزار داوینچی اضافه بکنیم. خیلی کار سختی نیست، امروز با هم حلش میکنیم. پس بزن بریم داخل نرم افزار که کلی باهات کار دارم. خب اول از همه تو بخش ادیت در واقع من اومدم ویدیوم رو اینجا اضافه کردم، تصویرم رو خودم هم براش یه دونه موزیک رو در نظر گرفتم که حالا بخوره به تصویر. جدا از اون میخوام که بخشای خاصی که حالا تو ویدیو یک سری اکتا داره اون آقاهه که الان جلوتر میبینیمش، واسه اون اکتاش میخوام یک سری ساند افکت در نظر بگیرم. بعد برم وارد بخش فرلایت بشم و اینجا ساند افکت هایی که در واقع دارم رو اضافه بکنم، هر کدوم به ترتیب اینجا بچینم. خب میتونیم از بخش ایندکس کمک بگیریم و بیایم اون آدیوهایی که اضافه کردیم رو اینجا به صورت دسته‌بندی شده و مرتب ببینیم. حتی میتونین میوت بذاریدش رو حالت میوت یا حالت سولو و همچنین میتونین رنگاشون هم عوض بکنیم. صداهایی که الان اینجا من دارم، الان اگه فقط خود این ویدیو رو بخوام بهتون نشون بدم که ببینین چه سبک ویدیویی هستش، خود صدای ویدیو رو میذارم روی سولو که فقط اون پخش بشه و اینجا میتونم از این قسمت ویدیو رو اینجا ببینم. حالا اگه فکر میکنید اینجا براتون آزاردهنده است و نیاز دارین که فضای بیشتری داشته باشه، میتونین این گزینه رو اینجا بزنین و بیاریمش اینجا ویدیو رو پخشش کنیم. این فقط یه تصویر خالی بود و من فقط یه دونه موزیک همینطوری گذاشتم روی تصویر. خب این هستش. حالا من میخوام برای تک تک این کارهایی که داره انجام میده یک سری ساند افکت بیام اضافه بکنم. چطوری میتونم این کار رو انجام بدم؟ اولین ساند افکتی که من اینجا دارم، بذارید یه خورده زوم بکنم، که دومی هستش. مثلا میتونیم بریم اینجا رنگش هم عوض بکنیم. از این چنج کالر که بزنیم، این یه دونه دینگیه که میخوام وقتی که ساعتش رو در واقع داره روشن، صفحه ساعتش روشن میشه، اون صدای پخش بشه. من اینو میذارمش روی صورتی مثلا. خب اینم از حالت سولو در میارم، اینو میخوام فعالش کنم. ببینیم چه اتفاقی داره میفته. اینو کجا میبرم؟ دیدین این دینگی که میزنه روشن شدن ساعت رو بر من نشون بده. حالا حرکت بعدی که در واقع انجام میشه، این حرکتی هستش که اینجا داره میره. نگاه کنین، این در واقع عوض شدن این تصویر. میبینین تصویر عوض شده اینجا و یک حالت ترانزیشن تور در آورده. من میخوام این وسط با یک ساند افکتی در واقع از این تصویر بره داخل اون یکی تصویر. چجوری باید این کار رو انجامش بدم؟ اولین کاری که باید انجام بدم این هستش که از تو بخش در واقع کلیپ هام، بذارید من ایندکس رو ببندمش، بیام این ساند افکتی که مخصوص این ترانزیشن در نظر گرفتم رو بیارم این وسط. کجا بود؟ مثلا اینجا بذارمش فعلا یا این اول بذارمش. ببین من زمانی که بخوام از این استفاده کنم، اینا رو از حالت سولو درارم. زمانی که بخوام از این استفاده کنم، ببینیم نه دیگه قرار بود اینو بذاریمش رو حالت سولو. اینم بذاریمش رو حالت سولو. شنیدین صداش رو؟ صداش خیلی کم. خب از اینجا که شروع میشه دقیقاً میخوام که صدا رو انتخاب بکنم. باید چیکار کنم؟ باید هدمو بزنم دقیقاً از اون قسمتی که میخوام ببرم، دقیقاً اونجایی که هد من قرار گرفته. اگر که بیام قیچی کنم، اتفاقی که میفته ببینین تمام این ساند افکت ها یا حالا وایس ها یا آدیو هایی که توی این قسمت قرار گرفته بود توی این بخش تایملاین فرلایت هم، اونا همه کات شدن. من نمیخوام این اتفاق بیفته. یه کنترل زد میزنم. من میخوام صرفا فقط واسه این اتفاق بیفته. پس بعد اول از همه انتخابش بکنم. حالا به جای که بخوام بیام از قیچی استفاده کنم، یا که مگه قیچی بذارم فقط این کات میشه و بعدم میتونم اینو بردارم و ببرم هر جایی که دلم خواست بذارمش. خب ولی به جای که بخوام این کارو کنم، از اونجایی که در واقع کات زدم، بیام این قبلیش که نمیخوام رو دیلیت کنم و این رو انتخابش بکنم، کنترل ایکس رو بزنم و بعد با هدم رو جابجاش کنم هر جایی از تصویرم که میخوام. ببینین کجا بود؟ حتی میتونین از این دکمه که نشونگرهای چپ و راست هستن هم برای جایگاه بهترش استفاده کنین. میبینین مثلا از اینجا من قرارش بدم. باید اینجا اول
کنترل وی رو بزنم که این برای من پیست بشه. حالا دیدین؟ بعد تا همینجاش هم بیشتر نمیخواستمش، یعنی نظرم همینقدر کافی بود. پس بچه ها اینجا خیلی راحت اومد این اتفاق افتاد. جلوتر نگاه کنید دوباره یه همچین داستانی رو ما انگار داریم. نگاه کنید وقتی که دوباره داره اینجا عوض میشه، من میتونم این دیگه الان سیو شده انگار توی اون فضا و میتونم دوباره یه کنترل بی بزنم و اینجا دوباره داشته باشمش. خب جلوتر اگر که برم ببینم چه اتفاقی میفته. دوباره اینجا دارم، میتونم دوباره اینجا هم ازش استفاده کنم. بذارم یه دونم اینجا و حتی اینجا، که البته اگر فکر میکنید تکراری بشه میتونیم از یه دونه دیگه هم استفاده کنیم، چون من اینجا اینم مثلا دارم. خب من دوباره بخوام از این استفاده کنم بهتره که اول ببینم این چی هست. نه اشتباه روشن. ببینم این چی هست. مثلا اینو میتونیم استفادهش کنیم، ولی از اینجا که شروعش هست میتونم قیچی کنم، بعد اینو حذفش کنم، یا حتی میتونیم حذفش هم نکنیم، میتونیم بذاریم باشه. اینجا رو انتخاب بکنیم، دوباره کنترل X رو بزنیم و اینجاها قرارش بدیم، اینجا قرارش بدیم کنترل V. ببینیم مثلا خب ویدیو بره جلو. اینجا مثلا میشد دوباره گذاشتش اینجا. خنده دار شد بیشتر. خیلی خوب، مثلا من حالا یک سری از این ساوند افکت‌ها رو اینجا استفاده کردم. ببینید این آخر دستشو میذاره روی اسپیس کیبورد و من اینجا یه دونه اسپیس کیبورد دارم که میتونیم از اون استفاده کنیم. الان اسپیس کیبورد رو من اینجا دارمش، بیارمش اون طرف ببینیم که از کجاش باید استفاده کنیم. همین بیا اینجا. از اینجا یه دونه قیچی میزنم، اینجا هم دیگه قیچی میزنم. اینو فقط میخوام، اینو یه دونه کنترل X میزنم، با خودم میبرمش، میارمش کجا بود؟ اینجا میذارمش، کنترل V. بعد ببینم که چه اتفاقی افتاد. خیلی خوب، بقیه‌اش هم که نمیخوام دیلیت میکنم. یه دونه برای نوشیدن آب دارم که اینجاها یه جایی این آقای داره آب مینوشه و من میخوام اینو اینجا استفادهش بکنم. منتها اول یه دور صداشو گوش کنیم ببینیم که کدوم قسمتشو نیاز داریم. چی شد؟ خیلی صداش کمه نه؟ از اینجاها مثلا خب تا اینجاها بیایم اینم کنترل X بزنیم. من اینو پاک کنم، اینم پاک کنم، بیارم اینجاها کنترل X بزنم روی این، ببینم که کجا ببرمش. از لحظه‌ای که آب خارج میشه از داخل بطری میذاریم. ببینم یه خورده، ولی به نظرم باید طولانی ترش میکردم از این طرف. فکر میکنم که بهتر میشه. بیا اینجا ببین، از اینجاها اگر که شروع کنه، خب من میخوام یه ذره این طولش بلندتر باشه که فضای بیشتری داشته باشم. ببینم خب اینجا باشه. برای تایپ کردن میتونیم از این استفاده کنیم، از این صدایی که اینجا هستش. در همین حد اینم میتونیم برشش بزنیم.
اینا رو برداریم، اینو کنترل ایکس بزنیم ببریم. کجا تایپ میکرد؟ اینجا هست. منتها من چون هدمو گذاشتم این طرف، بعد میذاشتم اون بره چیز، از شروعش باید میذاشتم هدمو، نه از انتهاش. بعد بیارم اینجا ها، بس اینجا شروع تایپ کردنم. کنترل وی رو میزنم. خب خیلی طولانیه، تا همینجا کافیه. میتونم بقیه‌اش رو کات کنم. ببینیم چی شد. حالا مثلا یه همچین چیزی. خب حالا همه رو از حالت سولو میوت و فلان رو در میاریم، ببینیم که ساوند افکتایی که گذاشتیم مثلا درست کار میکنن یا نه. خب هدمون رو میذاریم اول چک میکنیم ببینیم که این صدا هر کدوم چجوری در واقع کار کردن روی تصویر ما. خوب بود، باحال بود و تقریبا تونستم لوپ کلام رو به شما دوستان عزیز برسونم. پس برای اینکه بخوایم ساوند افکت ها رو اضافه بکنیم میتونیم از این روش استفاده کنیم. اگر که فقط میخواستیم یک بخش خاصی از این در واقع ساوند افکت ها رو بررسی بکنیم، مثلا همین قسمت آخرش رو اگه فقط قصد داشتین که نگاه بکنین، یا چه میدونم اینجایی که اینجا رو مثلا خب فقط قصد داشتیم بررسی بکنیم، میتونیم از دکمه آر روی کیبورد یا از این رنج مودی که اینجا وجود داره کمک بگیریم و بیایم یک بخش رو انتخاب بکنیم که میخوایم بررسی کنیم، مثلا این قسمت رو فقط. خب بعد به جای اینکه بخوایم اسپیس رو بزنیم، تو جلسه پیش هم اینو بهتون گفتم، میتونین آلت و اسلش رو همزمان با هم بگیریم و این خودش برای شما پلی میشه به صورت لوپ. چرا به صورت لوپ؟ به خاطر اینکه این در واقع آیتم لوپ من همیشه آن هستش توی نرم افزار و اگر که این آن نباشه اینطوری دور خودش نمیچرخه که بخوام چند دفعه این رو با هم توی یک زمان بررسیش بکنم. این برای زمانی هستش که میخواین زوم بکنین روی یه دونه ساوند افکت یا یک بخشی از ویدیوتون که اون رو هی چندین بار پشت سر هم ببینین که بتونین مشکلاتش رو برطرف بکنین. این از این. نکته دیگه نمیمونه، خیلی راحت میتونین این ساوند افکت ها رو از روی حالا چنل های مختلف، حتی از روی خود یوتیوب میتونین دانلود کنین یا از سایت های مختلف میتونین دانلود بکنین و ازشون استفاده بکنین توی ویدیوتون، برای اینکه بتونین در واقع یه خورده ویدیوتون رو جوندارتر بکنین. همین دیگه، صحبتی نیست. مرسی که تا آخر ویدیو کنار من بودین و دعوتتون میکنم به پارت